دویمنه علتی که بسیار زیاد انسان به طرفش توجه کنه و انسان را عاقبت بخیر نمونه، یعنی عاقبت بخیر نمونه، عاقبت شر مونه، انسان از این دنیا با دست خالی موره، عجله است. بغیر کدام سوچ و سمج یگو اقدام بالکدو، بغیر کدام فکر و تدبر و تفکر یگو فیصله کدو. بسیار زود جذباتی بعض انسان ها را میگن فیصله مونه، این انسان را نابود مونه، حتی دمزی دنیای انسان را عاقبت را از بین مبره و مستقبلی زور تباہ و برباد مونه، خانه امکان داره که از بین بوره. لذا دویمنه علتی که انسان ها عاقبت شر مشنه، عاقبت بخیر نمشنه، او ایه که بغیر سوچ سمجه که کارها را انجام میده. لذا ما باید در هر کار خود تدبر داشته باشی، ما باید در هر کار خود تفکر باید داشته باشی، ما باید در هر تصمیمی که میگیری، هر اقدامی که میگیری، اول باید سوچ کنی. اوورال دمنی تمام مسائل های دنیوی में میترسته. مسئله اگر لیڈرار اگر توخ کنی، مسئله سیاست اگر مو توخ کنی، مسئله اجتماع اگر توخ کنی، مسئله اگر فیملی خو اگر توخ کنی، مسئله اگر ذات خو توخ کنی، فقط مو باید عجله نکنی در کارها. کار عجله کار شیطان است. العجله من الشیطان، العجله من الشیطان. شیطان کار عجله کار شیطان است. گیر رسول خدا یک نفر اماد گفت یا رسول الله مرا نصیحت کو، مرا واعظ و نصیحت کو. رسول الله گفت، پیغمبر خدا گفت، پیغمبر اکرم گفت که اگر من نصیحت کنم تو قبول مونی؟ گفت نعم یا رسول الله. باز گفت مرا نصیحت کو. باز پیغمبر 3-4 واری اشی وعده گرفت که اگر ما تو را نصیحت کنم تو قبول مونی یا نمونی؟ گفت نعم نعم نعم. رسول الله گفت که فاذا هممت فتدبر یا فتدبر. اگر میخوای گو کار را انجام بدی، اگر میخوای گو اقدام میخوای بالکنی، اگر میخوای گو فیصله کنی، فتدبر، تدبر کو، تفکر کو، سوچ سمجھ کو، مشوره کو. بور از اونایی که اکسپرت است در مسائل دنیوی، در مسائل اخروی ما میتر. ما دعوت فکر میدم اونهایی که در خلاف مذهب است، اونهایی که سیکولار هستن، اونهایی که مثال که در یورپ رفتن کم رنگارنگی دنیا را دیدن، علی خودخوش حال و بالو، ما اونها دعوت میدم که شما تدبر کنین، تدبر کنین. واقعا این دنیا تو چند سال در این دنیا زندگی میخوای کنی، چند سال میخوای در دنیا زندگی کنی. لذا دویمنه علتی که انسان را عاقبت شر مونه او ایه که انسان عجله داره، در هر کار عجله داره. هر فردی که در کارش عجله بود، هر فردی که در کارش جلدی بود، هر فردی که بغیر سوچ سمجه کارهای خود انجام داد، انسان نابود میشه. هم در این دنیا نابود میشه، هم در اون دنیا نابود میشه. باید انسان باید سوچ کنه. لذا رسول خدا آخری چند وعده که ازو گرفت، از او بعد اماد گفت که تو باید هر کار خود را باید به تدبر انجام بدی، همراه تفکر انجام بدی، همراه فکر که است انجام بدی، کار را در عجله نکن. این دو